حالا آنچه که بعد از جنگ بلخ اتفاق افتاد رو تا جنگ ترمز با استفاده از 2 منبع تیموری پی میگیریم. اولین منبع ما ظفرنامه نظام الدین شامیه که قدیمی ترین منبع فتوحات امیر تیموره و فقط یک نکته این که هر جا اسم صاحب قران میاد منظور امیر تیموره. امیر صاحب قران بی توقف حمله کرد و به قوت تایید الهی و زخم بازوی دولت شکست بر لشکر دشمن انداخت و ایشان را هزیمت کرده از پل بگذرانید و چون رمه گوسفند که از شیر و گرگ رمد براند. امیر حسین و امیر صاحب قران نصرت در رکاب و ظفر همعنان در مقر عز خود فرود آمدند و لشکر را شماره کرده 2000 مرد مکمل یعنی تمام سلاح بودند. امیر صاحب قران منقلای یعنی طلایه لشکر شده به کشتی درآمد و به طرف ترمز عبور کرد و قراول به جانب قهلقه فرستاد. دوستان، این قهلقه که به فارسی به اون دربند آهنین میگفتند تنها راه آسان گذر بین نقاط جنوبی و شمالی ماوراءالنهر که به وسیله این رشته کوه از هم جدا شدند و فقط در این نقطه عبور از این رشته کوه به آسانی امکان پذیره و قراول هم دسته ای از سپاه بودند که در مقدمه سپاه فرستاده می شدند تا خبرها را از موضع نیروهای دشمن به فرمانده برسونند و از کمینهای احتمالی فرمانده را برحذر بدارند و این قراولان باید از هوشیارترین و کارآزموده ترین افراد سپاه انتخاب می شدند چون کارشون بسیار حساس بوده و باید خواب و استراحت رو بر خودشون حروم می کردن و تا زمان برگشت به سپاه در نهایت و هوشیاری می موندن. حالا ادامه داستانمون. قراول راه کوفته و مانده شده بود. خواب بر او غلبه کرد. لشکر آجونای برادر بیکیجک رسیدند و از او بگذشتند و امیر صاحب قران اعتماد بر قراول کرده منتظر خبر او نشسته که ناگاه لشکر دشمن گروه گروه در رسیدند. امیر صاحب قران در این حال بر ترتیب لشکر قادر نبود. یگان خود را در کشتی انداختند و از آب آمویه گذشتند و او با لشکر اندک در میان جزیره و آرال جنگ بسیار کرد و دوستان، آرال در ترکی به معنای جزیره است و چندان توقف کرد که مجموع لشکر او از آب گذشتند، اما خیمه و بار و بنه در میان دشمن بماند. و چون از آب گذشتند کشتی ها را بسوختند و 1 ماه توقف کردند. اما منبع دوم ما ظفرنامه شرف الدین یزدیه که مفصل ترین منابع در مورد فتوحات دوره تیموره و در روایت این کتاب 2 اختلاف کوچیک ولی بسیار مهم با روایت قبلی دیده میشه. غرض ما از خوندن متن اصلی روایت ها آشنا شدن شما عزیزان با نثر زیبای این کتاب هاست و امیدوارم باعث ملال خاطر شما نشه. بریم و این روایت رو با هم بخونیم. امیر حسین و صاحب قران کامکار بعد از آن فتح نامدار عرض سپاهی که ملازم بودند باز دیدند. 2000 در شمار آمد. حضرت صاحب قران با جمعی از ایشان از پیش روان شد و چون به کنار جیهون رسید از معبر ترمز به کشتی گذشته
قراول به جانب قهلقه فرستاد تا خبری باز داند و لب آب را مخیم یعنی خیمگاه نزول همایون ساخت. قراولان را تعب یعنی سختی و کوفتگی راه از رعایت شرایط حزم یعنی دوراندیشی زاهل گردانید و خواب بر ایشان غالب شد تا لشکر آجونی برادر کوچک بیکیجک برسید. و این بیکیجک هم همونطور که در قسمت‌های قبل گفتیم نایب السلطنه توران بود از طرف تغلق تمورخان پادشاه مغولستان و جغتای. تا لشکر آجونی برادر کوچک بیکیجک برسید و از ایشان بگذشت. حضرت صاحبقران به اعتماد قراول منتظر نشسته و سپاه به خیمه‌های خود غافل آسوده. ناگاه یاغی با قراول به هم آمیخته برسیدند. جهانجو چو سازد قراول روان، نزیبد به جز مردم کاردان. دلیر و سبک حمله و تیزهوش، به هر کار سر تا قدم چشم و گوش. وفا باشد و راستی کیششان، بود کاهلی کافری پیششان. که کاهلی هم به معنای تنبلیه. دوستان در اینجا اختلاف اول رو میبینیم. در روایت اول اصلا قراول بر نمیگرده، ولی در روایت دوم لشکر مخالف و قراول با هم میرسن. ناگاه یاغی با قراول به هم آمیخته برسیدند. لشکر را در آن حال چون مجال آن نشد که فراهم آمده به مقابله مخالفان درآیند، به ضرورت به کشتی در آمدند و خیمه ها را گذاشته از آب می گذشتند و حضرت صاحبقرانی با چند کس در جزیره‌ای به محاربه و مدافعه مشغول گشت و چندان پای ثبات و تمکن بفشرد که لشکریان تمام از آب بگذشتند و بعد از آن خود عبور فرمود که پیوسته آن شاه عالم پناه به هر حال بودی پناه سپاه. و مدت 1 ماه ایشان از این طرف آب و لشکر مخالف از آن طرف در مقابل یکدیگر بنشستند و پس از ماهی حضرت صاحبقران به سوختن کشتی ها فرمان داد و از آنجا کوچ کرد. و دوستان اختلاف دوم که مهمتر هم هست اینه که در روایت اول تیمور کشتی ها را درست بعد از گذر از آب می سوزونه و در روایت دوم بعد از 1 ماه دستور سوزوندن کشتی ها رو میده. اما آیا این اختلاف یه تحریف تاریخیه؟ جواب احتمالاً بله میتونه باشه. سوزوندن بلافاصله کشتی نشون دهنده ترسه، ولی این که بعد از 1 ماه کشتی ها رو بسوزونن نشون دهنده ثبات در رأی‌گیریه و امیر تیمور در هیچ جا نباید تزلزل در رأی‌گیری نشون بده، چون امیر تیمور باید همیشه کامل باشه. در قسمت آینده با بررسی روند نوشتن این 2 کتاب احتمال تحریف تاریخی رو در کتاب ظفرنامه یزدی بررسی خواهیم کرد. همونطوری که قبلا در ضمن روایت ظفرنامه یزدی گفتیم انتخاب قراول در اختیار فرمانده است. بنابراین خواب موندن قراول مسئولیت شکست رو مستقیما متوجه امیر تیمور میکنه و اینی که بعداً خواسته باشن روایت رو طوری تغییر بدن که امیر تیمور مقصر نباشه و شکست ناپذیر هم بمونه منطقی به نظر میرسه. منبع بعدی ما تزوکات تیموریه که در توجیه این شکست 1 قدم پا رو فراتر میگذاره و اون رو یه پیروزی جلوه میده. یه یادآوری این که تزوکات تیموری همون کتابیه که ادعا میشه به قلم خود امیر تیموره، ادعایی که خیلی از دانشمندان اون رو رد میکنن. بریم و این روایت رو از زبان خود امیر تیمور بشنویم. چون لشکر خود را تغار یعنی سهمیه غذا داده، تزوک یعنی مرتب کردم و به کنار آب جیهون رسیدم، از گذر ترمز عبور کردم و قراولان به طرف قهلقه فرستادم و در کنار آب جیهون چند روز مقام نمودم و منتظر خبر قراولان می بودم. چون خبر من به الیاس خواجه رسید که اگه یادتون مونده باشه الیاس خواجه پسر تغلق تمورخان
و حاکم مطلق العنان ماوراءالنهر بود. چون خبر من به الیاس خواجه رسید، الچون بهادر برادر بیکیجک را با افواج گران یعنی نیروی فراوان بر سر من تعیین کرد و قراولان غافل شده به خواب رفته بودند و از ایشان گذشته شب به شب آمده بر سر من شبیخون آورد و زمینی که در آن نزول نموده بودم جزیره بود و از سه طرف آب داشت. چند خیمه که بیرون جزیره بودند به تاراج لشکر جته رفتند و مردم بیرون آمده داخل جزیره شدند و من استعداد جنگ کرده آمده در کنار جزیره ایستادم. چون چشم غنیم یعنی دشمن ترسیده بود به جنگ مبادرت ننمودند و من تا 10 روز در آن جزیره اقامت نموده و بعد از آن از جزیره برآمده در کنار آب الجوقها یعنی آلاچیقها و اقامتگاه‌های موقت زده تا مدت 1 ماه در برابر لشکر جته نشستم. تا آنکه غنیم یعنی دشمن هراس یافته مراجعت کرد و من از آب گذشته در منزل ایشان فرود آمدم و فوجی را به تعاقب ایشان فرستادم.